سلام، من لیلیم و به کانال من خوش اومدید. خب امروز درس دوم از سری آموزشی پیکسل آرت رو با هم دیگه داریم و امروز قراره زاویه نور توی طراحی پیکسل آرت رو یاد بگیریم و البته چند تا آبجکت رو هم با هم دیگه برای بازیمون طراحی میکنیم. پس اگر به پیکسل آرت و بازی سازی علاقه‌مندی اینجا با من همراه باش. خب بریم قدم به قدم یاد بگیریم که چطور با نور و سایه و کلا دیترینگ میتونیم به شیپمون حجم و عمق بدیم. خب من دوست دارم کارم رو با یه دایره شروع کنم، بنابراین شروع میکنم به کشیدن یه دایره. ببینید این قسمت شما میتونید جهت نورتون رو مشخص کنید. من همینطور که میبینید من جهت نورم رو از سمت بالا و چپ انتخاب کردم. حالا این جهت میتونه از بالا مستقیم یا راست هم باشه. خب من رنگ روشن‌تر رو انتخاب کردم و شروع میکنم به کشیدن یه دایره کوچیک‌تر که در واقع این قسمت نشون میده که نور ما از این سمت تابیده شده. سایه‌مون هم خب این قسمت در واقع ایجاد میشه. برای اینکه بخوام این سایه رو نشون بدم، حالا برای شیپایی که گرد هست میتونم این تقسیم بندیم رو به این صورت انجام بدم. رنگ تیره تر رو انتخاب کردم و رنگ کردم. خب الان میبینید دیگه سایه و نور مطابق جهت نورمون هست که در واقع ایجاد کردیم از اول. حالا من دوست دارم یکم بهش دیترینگ بدم. خب من از همون رنگ بیسم انتخاب میکنم و شروع میکنم به یه خورده پیکسل اضافه کردن و یا کم کردن و بهش جزئیاتم رو با یه پیکسل شروع میکنید به جزئیات دادن. یه دونه پیکسل هم این سمت میذارم و بله خیلی راحت میتونید شما به شکلتون حجم بدید. خب حالا ببینیم وقتی که نورمون از بالا میتابه، در واقع برای شکل ما این نور و سایه به چه صورت است. خب اولین اتفاقی که میفته مشخصا اون بالا روشن‌تر هست و همینطور به ترتیب وسط یکم تیره تر و پایین کاملا تیره تر. خب من اول برای شروع بیشترین قسمتی که سایه ایجاد میشه در واقع همون سایه میانیمون که بیشترین قسمت رو هم در بر میگیره انتخاب میکنم و شروع میکنم به دیترینگ دادن. برای همین من رنگ سبز وسط رو انتخاب کردم برای انجام این کار. یک کوچولو هم از این دیترینگ آوردم به اون پایین دادم که این نورمون یکم هم به اون پایینا تابیده. بعد از اون رنگ سبز روشن رو انتخاب میکنم و قسمتی که نور روشن‌تر در واقع یعنی بیشترین نوری که خورده رو ایجاد میکنم و شروع کردم به دیترینگ دادن و بعد از اون هم روشن‌ترین نورمون رو که در واقع من اینجا زرد رو انتخاب کردم چون یکم هایلایتمون هست و به این صورت میبینید دیگه شکلمون چطور باید سایه بخوره. خب بیاین با هم دیگه یه دونه کوزه بکشیم. برای شروع رنگ قهوه‌ای رو انتخاب میکنم و برای اینکه بهتر کار کردن با شکل ها رو به شما نشون بدم سعی میکنم همه طراحی رو با دایره بزنم. خب اول سعی میکنم که شکل کلی اون کوزه رو حالا یا خمره رو
بکشم و جهت نورم رو هم مشخص میکنم که جهت نور من از بالا سمت چپ هستش. با رنگ تیره، یه درجه تیره تر شروع میکنم به سایه دادن. حالا من کم کم دیتیل رو هم بیشتر بهش اضافه میکنم. برای اینکه یکم روی دیتیل بیشتر کار کنم، این لبه رو هم با یک درجه حالا تیره تر یه اوتلاین میدم و بعدش میرم به سراغ اضافه کردن نور و کلا دیتیل های بیشتر توی اون قسمت پایین کوزه. خب رنگا رو انتخاب میکنم با دایره، همینطور که میبینید من دارم دایره هامو ایجاد میکنم و با رنگ بیسمون شروع میکنم به شکل دادن این دایرهایی که ایجاد کردم. خب حالا شروع میکنم به اوتلاین دادن و برای این کار من رنگ سیاه رو انتخاب کردم و شروع میکنم به اوتلاین دادن با رنگ سیاه. قهوه تیره تر رو انتخاب میکنم و میخوام این قسمت که حالا نور خورده و میبینید شما یه حالت لبه داشته باشه، یه لبه ایجاد کنم که یه جایش تیره تره و یه جاهایی روشن تر. بنابراین رنگ تیره تر رو انتخاب کردم و بالا کار میکنم. همینطور که میبینید من این قسمت رو سعی میکنم با یه دونه پیکسل، حالا رنگ تیره یا روشن، یکم کار کنم به طوری که مثلا یه خورده حالت واقعی تر بده. برای اینکه بیشتر این حالت واقعی بودن کوزه حفظ بشه نیاز داریم که اون تو مشکی و یا تیره تر باشه دیگه. بنابراین من با یک مستطیل سیاه اون وسطش رو سیاه میکنم و باز هم شروع میکنم به جزئیات با رنگ‌های روشن‌تر. الان این لبه یکم نور که میخوره خب روشن‌تر میشه، بنابراین من شروع میکنم به دیترینگ دادن و با رنگ روشن و بعضی جاها حتی رنگ‌های تیره سعی میکنم این لبه رو ایجاد کنم. حالا برمیگردم به این قسمت و روی شکل کلی این قسمتم کار میکنم و بهش دیترینگ میدم. از همون رنگ روشن‌تر توی این قسمتم کار میکنم که نشون بدم یکم این قسمتم نور خورده. و اینم از کوزه ما. آیتم بعدی که قراره با هم دیگه امروز طراحی کنیم صندوقچه هست که یه آیتم خیلی پرکاربردیه که توی بازی ها خیلی استفاده میشه
و منم به همین دلیل انتخاب کردم. برای شروع من رنگ قهوه‌ای رو انتخاب کردم و اسکچ اولیه‌اش رو میزنم و همه رو من سعی میکنم که با مستطیل مربع بکشم که شما ببینید چطور باید اسکچ بزنید. خب من از شیدهای مختلف اون خاکستری استفاده میکنم و همینطور رنگ قهوه‌ای. با رنگ خاکستری روشن سعی میکنم اون قسمتی که قراره حالا قفلش باشه رو بکشم. سعی میکنم بهش با رنگ تیره تر به اون فرو رفتگی ها و قسمت هایی که سایه میخوره رو طراحی میکنم. اینجا من حس میکنم که کم باید قسمت پایینش بزرگتر باشه نسبت به اون قسمت بالاش. یه پیکسل اونو میبرم، یکی 2 پیکسل بردم اونو بالاتر، رنگ تیره تر رو هم انتخاب کردم که با جی کلش رو رنگ کردم و همینطور سعی میکنم که فاصله هاش رو از سمت راست و چپ هم تنظیم کنم که میبینید دیگه 2 تا پیکسل آوردم به این سمت و با رنگ قهوه‌ای روشن‌تر یه دونه مستطیل دیگه اون بالا ایجاد میکنم، چون جهت نور من از بالا هستش، اینجا نور میخوره و روشن‌تر هستش و بعد از اون سعی میکنم از شیدهای مختلف قهوه‌ای استفاده کنم و اینجا رو این حالت شکاف ها رو بهشون دیترینگ بدم. اینجا رو که قسمت پایینش هست من یکم تیره تر کردم که نشون بدم اون پایین دیگه سایه افتاده در واقع و تیره تر است. رنگ تیره رو خیلی قوی تیره که حالا اونو انتخاب میکنم برای اون پایین قسمت پایینش که این سایه رو در واقع بیشتر نشون بدم و همینطور شروع میکنم روی قسمتی که اون قفل هستش با رنگای روشن‌تر و تیره تر لیترینگ میدم. برای این قسمت هم همون کار رو انجام میدم. سعی میکنم که نشون بدم که با رنگ 1 درجه تیره تر و یا روشن‌تر این قسمت هایی که نور یا سایه رو نشون بدم. خب من از رنگ تیره استفاده کردم که باز بتونم این واقعی بودن صندوقچه رو بیشتر نشون بدم. یک سری خطوط اینجا ایجاد میکنم که
در واقع نشون بدم این قسمت از صندوقچه باز میشه و این خط رو با تیره با رنگ تیره در نشون میدم برای اینکه سایه میخوره. و همینطور این قسمت رو با یه دونه پیکسل شما میبینید چطور میتونید با یک درجه رنگ روشن یا تیره چقدر سایه رو درست و خیلی طبیعی ایجاد کنید که این دیزاینمون خیلی واقعی تر به نظر برسه. خب همینطور که میبینید صندوقچمون شکل کلی خودش رو به دست آورد. من اون پایین رو تیره کردم برای اینکه میخوام نشون بدم که این پایینش سایه ایجاد شده. برای نشون دادن سایه میتونید یک کوچولو از سمت راست رو هم تیره کنید که این هم یک مدل دیگه از سایه دادن هست که بستگی به سلیقه و یا اون محیط بازی کدوم رو که دوست داشتید میتونید انتخاب کنید و انجام بدید روی اسید هاتون. این هم از صندوقچه ما. امیدوارم که این ویدیو رو دوست داشته باشید و اگر که فکر میکنید این ویدیو برای شما مفید بوده حتما با دوستاتون به اشتراک بگذاریدش و حتما نظرتون رو توی کامنت ها هم با من در میون بگذارید و همین دیگه. توی ویدیو بعدی میبینمتون.